غرق شدن جوانا هم در بند قرغه یک درد بسیار کلان به ما پیدا شده. او دا اوبو سره مستی کول پکار نه دي چې تو ورسې او لامبو خوري ځان کوي موږ هم خپه کی ځانم خپه کی خلک هم خپه کی از دیش یک جای تا شد ویدیو از یک دیگر تیک تاک دور میکرد دیگه همین یک جای غرق شد. چی برنامه دارین امروز در بند قرغه؟ بازی کنیم. آماده که یک بازی کنیم؟ برین هم امروز او بازی نکنید که بسیار خطرناک است اینجا. این حال کسی که بازی رعایت نداره وقتی که پایان میره پایای ازی مثل که در مابین یک لوش که اینجا کود باشه داخل شوی. دقیقا در این میجا دو تا جوان روز گذشته همیجا آمده او بازی کرده بعد از او که غرق شدن. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم وطندارای عزیز. انشالله که جور باشین، صحتمند باشین، سر حال باشین. قربانتان از اینکه گزارش های ما را در آریانا میبینین، در آریانا نیوز میبینین و در پهلوش در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا همیشه گزارش های ما را تماشا میکنین. با یکی دیگر از گزارش های ویژه ما خوش آمدین. صدقه خداوند شوم در پهلوی همه مشکلاتی که در وطن ما وجود داره که هر روز جگرخون هستیم که بیکاری است، بی‌پیسگی است، روزگار خوب نیست، تشویش ها است، تشویش مکتب است. این تشویش ها زیاد است در وطن ما. در پهلویش غرق شدن جوانا هم در بند قرغه یک درد بسیار کلان به ما پیدا شده. یعنی واقعا خیلی نگران میشیم، جگرخون میشیم از اینکه جوانای ما خوشبختانه که حالا از بیرون از افغانستان میاین به افغانستان بعد از وقتا دیدن میکنن از جای تفریحی کشور عزیز ما، اما متاسفانه که اینمی آمدنشان و امی خوشیایی که دارن اینمی خوشی‌ها و آمدنشان همیشه به غم تبدیل میشه. میاین در اینجا بازی میکنن غرق میشن. ما در این گزارش این بالاخره مجبور شدم که به قرغه بیایم، به بند قرغه ببینیم که قضیه چی است. بعض کسایی که به تفریح آمده اونا رو هم ببینیم و در پهلویش دو جوان دیروز در امینجا غرق شده به تازگی خداوند مغفرتشان کنه. یعنی ساعت ها میگن زیر او مانده بود بعدا هم پیداش کردن. یعنی ای که فعلا فامیلشان چی میکشه. به هر صورت در این گزارش مشخصا خاطر همین موضوع آمدیم به قرغه. شما چند تصویر ببینید، ما ببینیم که کیا را در اینجا پیدا میکنه و در اون جایی که این جوانا غرق شده کمی پیشتر اون طرف است، باز اون طرف هم شما را کت خود همچنان میبرد. کاکا جور هستی؟ صحتت خوب است؟ بخیر هستی؟ شما خوب هستین؟ مهربانی خوب هستین؟ صحتتان خوب است؟ بخیر هستین؟ خیرتی است ان شاء الله؟ اینا ما میجا پیشینم. بالاخره تشویشا و امی غم و درد امی غرق شدن جوانا پای مرا هم کشان به ای که ما هم بیایم به طرف قرغه گزارش بسازم. فقط شما را در اینجا دیدم، اون طرف هم کس را ندیدم. باز در جایی که غرق شدن اون طرف بعداً خاط رفتیم. اول همین نامتان رو برام بگوی. سید اکبر. کاکا سید اکبر. از شما صاحب؟ اکرم. کاکا اکرم. چی میشین با یکی دیگه؟ دا مې د ترور زوی د تروزای مې ده پارسي خو مې نه ده پښتو وغږېږه نو مشکل د ترور زوی د تروزای مې ده صحیح دا راغلی ده بس پېښور نه او راځه چې اوس لږ چکر درکړم پرون مې لوګر ته بوته اوس مې دلته قرغه کې خو دلته لږ باید خلک احتیاط وکړي پرون هم باید دوه کسه دلته اوبو ډوب کړي دي که نه دا خو ټوله خټه ده باید چې ورځي لږ باید احتیاط وکړو خو اینمیز که احتیاط نمیکنه احتیاط موږ نه کوو چې دا دغه عالم ده که نه لږ باید ډېر احتیاط وکړو ماشومانو سره موږ غټ هم باید احتیاط وکړو دا خو داسې یو ځای دی چې باید کښتۍ یو شي کې سړی سپور شي که ته داسې لامبوزي خورې نو دا خو بس غرق کېدلي دي او تباهي هم ده او بس خلک هم خفه کړي موږ هم خفه کړي نو دغه به جای از اینکه از تفریح کنیم لذت ببریم خوش باشیم یک غم خوشحالي هغه په غم باندې بدل شي د هر څه پاس پغمان ته وخېږه دلته راسه یو کښتۍ کې سپور سه یو چکر وویل لرې کښېنم غوندې او دا اوبو سره
مستی کول پکار نه دي چې ته ورسې او لامبو خورې ځان کوي موږ هم خفه کړي ځان هم خفه کړي خلک هم خفه کړي د افغانستان خلک غمجن دا ډېر وخت کې موږ مرګونه نه دي لیدلي دا 2 کاله موږ وایي خوشحالیان یې کړو دا تېر کړو بیا که دغه رقم سره په یو کس باندې هم خفه کېږو دومره خفه کېږو چې ټول افغانستان پرې خفه کېږي ډېر څلوېښت کسان نور هم په وردګو کې اوبه وړي دي غر کړي دي که نه دغو سره باید لږ احتیاط وکړو لږ تاسې خپله ټي وي والی خلکو ته لږ هغه وکوئ په دغه هغه باندې چې تاسې لږ احتیاط کوئ ځان سره او بېجایه داسې کارونه مه کوئ چې هم د ځان په توان هم د ملک باید که خیلی احتیاط بکنیم. شما هم چکر آمدین؟ چکر ته راغلي یو مګر چی کوکه چیز خوردنی دی؟ خټکی مې راوړی د مرګري راځي نو راوړو دلته بیا یو کالی ما چې خورو تاسې به یې هم راسره وخورئ نو هغه د پیرکي مې ښي دي ترویې مې ښي دي نور راوړي د موټر کې دي راسره خود اول ناوردن؟ نه بارو که آوردن باز از اون طرف اگه آمده میخوری تاسې به هم موږ سره میله وکړئ او خټکي به وخورو دغه د وطن خوشحالي ده داسې لږ ځان سره باید صحیح د مار خویی خو لږ باید ځان سره احتیاط کول هم پکار ده بسیار تشکر بخیر باشین لذت ببرین باز ما از اون طرف پس میایم اگه دسترخوان تا نوار بود باز میخوریم زنده باش خیر باش سلامت باش خیر بسیار تشکر بخیر باشین کاکا جور هستی فکر میکنم کاکای ما بود دفعه که آمدیم دوغ سودا میکرد اما تو از چهرهت خوشناز برم بزرگتوی وقت استلا تربیت خرڅ کړل باندې بولانی مروړی دي دلته غریبی کړم صحیح بخیر او دفعه پیش دوغ بود دوغ بود اوس په پیرکی مو سره وروړي دي صحیح بولانی او بولانی مو سره وروړي دي چې دوه شای شي چې غریبی راته وشي صحیح بخیر باش تو بگی نه بکش یک دانه بخوریم گوش نشدی ایره در خانه جور میکنی در خانه جور میکنی همیشه میباشی هر روز می جمعه غریبی کنیم یک روز دوغ یک روز بولانی نه یک دویش گارد ولی من یک تانا دوغ می آورد مال چی بولانی رم شکنیم که یک درگاه چی شود دا بس دزنو مکوا بس دزت نه مکوا میره بگی باز ما پس میایم پشت مایدهش خب اگه بودی صحیح بی تشکر خیر ببینی باز میایم خربزه خوردن می بسیار تشکر کار کردی امروز یا نه والا امروز مردم نیست دیگه کار نکردیم اگه پس هم پیدا شد خدا بالا روز جمعه باز زیاد میبر روز جمعه نفر زیاد میبر بخیر باشین خیر ببینید از دیروز تا به امروز اینجا هم دیگه رقم وحشت زده شده یعنی اونقدر کسی در اینجا نیست به خاطر از اینکه همی دو جوانی که دیروز به تازگی در اینجا غرق شده به همون خاطر در اینجا اونقدر کسی هم دیده نمیشه بند قرقه اونم قدر که مثلا بیا شیرسنجان پیش بیا اما قدر که بند قرقه یک جای خوب است فکر آدم آرام میسازه با اونمو اندازه خطرناک هم است یعنی کسی که باز وزیر یاد نداشته باشه با او خوب بیخی تو باش همراه میلا لالا خوب هستی؟ جانک جور است؟ تو بیا که رقبی بینمت که یک زنگ آمد ده وقت خیر باشه صحت خوب است؟ جان جور است؟ نام چیست؟ زاهد الله زاهد الله مزاحمت خونه شدیم؟ نه نشده خب خیر باشی زاهد جان خانه تان کجاست؟ خانه ما همیجاست خب در خرقه؟ همینجا دیگه هر روز میای چکر؟ آور خب آوازی هم میکنی؟ نه یاد ندارم یاد نداری؟ بچهش تو خوبی خیلی آوازی نکنی نمی خدا اینا خواسته کدام گپ نشه صحیح؟ صحیح خب امی دیروز چی گپ شده بود؟ بیش همی قصه شما ما بکنیم اینجا دیروز 2 نفر از مکتب می آمدن سر بایسکل اینجا که آمد باز آوازی را میکردن باز تلفن خود کشید از دیش یک جای تا شد ویدیو از یک دیگر تیک تاک جور میکرد دیگه می تو یک جای غرق شد همینجا غرق شد اردویش تیک تاک جور میکرد تیک تاک جور میکرد بایسکل هم داشته بایسکل هم داشت باز یارا ایجا کسی نجات دادن نتونست سر صدا نکردن کسی نبود یا خود بر خود قصه کردن یا خود تمیجه بودی نه بودم اینجا خب باز چطور فهمیدین که غرق شد دیگه او چقدر زد نفره دیگه باز طالبا آمد یکش کشید یکش باز پیدا نشد خب
اگر نه بر ما گفتن که پیدا شد جسد هر دوش، یعنی یکیش تابال هم پیدا نشد. شدیدم باز ما رفتم دیگه شب. خب دیگه خودت ندیدی. نه. خب این دیگه یعنی هم گپ بسیار جگرخون کننده. یعنی کسایی که یاد نداره دیگه نباید اینجا بازی بکنه. صحیح است نه؟ خب دمی چند روز همی 2 تا دیروز بوده دیگه کس هم غرق شده یا نه؟ نه دیگه کسی غرق نشد، همین 2 نفر غرق شد. خدا ببخششن. بسیار تشکر. خدا ببخش. بخیر باشی. بسیار تشکر. شما چطور در اینجا آمدین؟ چکر آمدین؟ جور بخیر. خوب است جان جور است. خوب است خیرتی است. رئیس کی از دبایتون؟ عرصه تا؟ نگفتی هر کس رئیس خود است. از دور آمدین از نزدیک؟ از دور آمدیم از نزدیک آمدیم. چی برنامه دارین امروز در بند نخره؟ یک بازی کنیم. آمده که یک بازی کنیم؟ خبر نداری که بازی رو بند کرده؟ کی؟ امارات اسلامی. چی بند کرده؟ اینمی 1 ساعت پیش اینمیجا یک رفیق ما بازی میکرد، یک دوست ما را من رفیق دوست که میگم کلش هموطنای ما. اینمیجا یک بازی میکرد، آمدن اینمیجا گفتن اجازه نیست بازی نکنین دیگه، شما بازی نکنین که از اونمونجا صدا میکنن باز قار نشه سر. صحیح است؟ و از گپ دیروز خبر نداری؟ نه شده گفتن. 1 2 نفر غرق شده، یعنی بسیار همیجا وحشت زده شده. یک چند وقت هیچ بازی نکنین امروز خو بیخی. صحیح است؟ صحیح است. بیخی یک خواهش است. صحیح است. نام خدا جوانی دارین، مقبولی دارین، کاکا هستین. اینمی یک کمک گل اومد از پای آدمی سوسو میره کلان غم جور میشه. صحیح است؟ صحیح است. خفه نشین. نه نصیحت ما میکنه. یعنی ما به خدا امروز قدر جگرخون شدیم که پرسان بیا خیر باشه. خیر باشه. خوش باشید. اگه یک دستوری تا نشستین خیره ولی نه وقت خوردیم. بازی کردیم. بازی کردیم وقت. بازی آدم بغل. مگر حال امروز نمیمونه. امروز نمیمونه. دیگه بیا از زمین بازی امروز تش. خب صحیح است. صحیح است. خفه نشی. نه چرا خفه شدی؟ بدون از یک بازی نه و یک کار دیگه چی برنامه دارین؟ ببینیم دیگه یک چکر کنیم. بذار یک ساعت بشینید در قصه. یک سایل یک خربوزه رو بخر. اگر میگی نه من برم یک خربوزه بخرم. جور باش. رفتیم خداحافظ. این یامی جا آمده بچه شو میکنه شما در اینجا؟ بازی حالی جا نمیفهمی که اینجا بسیار خطرناک از غرق نشی؟ یاد داری؟ یاد داری؟ تو یاد داری؟ تو چطور؟ یاد دارم. یاد داری؟ سم صحیح؟ سم صحیح. ما بچه خطرناک است نکنین بازی. نه آجی چی میگی؟ دقیقش نباش. خانه شما کجا؟ 315. از 315 در اینجا بازی کردن آمدی؟ حالا باز اگه شما غرق شدید چطور میشه؟ غرق نمیشه. برین هم امروز بازی نکنید که بسیار خطرناک است اینجا. خیر اینیش هم بعض رفیقای دیگه آمده که در زمین گپ بزنیم. سلام علیک. جور بخیر. صحتتان خوب است؟ شما خوب هستین؟ خیرتی است؟ صحتت خوب است؟ بخیر استی جان جور است؟ نام چیز؟ نام مسیح الله. مسیح جان از خودت؟ زکریا. از خودت؟ زیتلا. از کجا آمدین؟ یک رقم شما ما میاو بازار معلومش. نه ما بود چکر آمدیم. چکر میزنیم. چکر آمدین؟ چکر آمدیم. از کدام جای آمدین؟ از چهارقلا آمدیم. از چهارقلا آمدین؟ از چهارقلا آمدین که در اینجا بازی کنید. نه بازی خو یاد نداریم، ما تو چکر میزنیم. چکر میزنیم. چکر میزنیم. چطور بند قرقه خوشت آمد؟ بسیار خوبش است. دفعه اول است؟ نه بار دیگه آمدیم. بار دیگه آمدیم. بخیر باشی. مقصد احتیاط کنین که یک ذره خطرناک است. صحیح. شدم گم نشه. تشکر. نه بازی یاد نداریم، ان شاء الله بازی نمیکنیم. خوش باشید. رفتیم به امان خدا. خداحافظ. تشکر از اینکه با ما هستین. 1 2 نفر در اون قسمت بازی میکنم. 1 نفر هم در اینجاست. تصویرش بیشتر هم داشتیم، میشه که باز هم داشته باشی. کاکای بجور هستی؟ جانکت جور است؟ قربانت.
واقعا خیلی جگرخون شدم. دقیقا در این میجا دو تا جوان روز گذشته همیجا آمده اوازی کرده، بعد از او که غرق شدن باز تقریبا چندین ساعت در زیر آب ماندن و باز بعد از او هم که جسدایشان کشیدن بردن. خداوند مغفرتشون کنه. حالا یک چیز را من میگم، من خواهشم از رفیقای ممیز، از رفیقای ما که بیرون از افغانستان هستن، میاین به افغانستان تفریح و در اینجا باز میاین چکر، حالا امی خوشی ما چرا به غم تبدیل شود؟ اگر بازی را یاد نداریم نباید بازی بکنیم، اگر بازی را یاد داریم باز مشکل نیست. حالا خب بخی امارت اسلامی تصمیم گرفته که هیچ کس دیگه با بازی کردن نمانه. همین از چند دقیقه پیشتر هم کسایی را که باش صحبت کردم اونا را از اینجا آمدن و گفتن که دیگه در اینجا اجازه بازی نیست. خوب است برای کسایی که غفلت میکنه، بر از اونا خوب است که دیگه چمی طرف نیاین. یا هم بخی هم 4 طرف همی بند قرغه اگر یک موانع گرفته شود که دیگه هیچ کسی همی طرف نیایه برای بازی. به هر صورت خداوند ببخششان، خیلی ناراحت شدم. بیشتر اینجا یک دوست ما بود قصه کرد اما خودش نخواست در تصویر باشه، باز من همین گپ از زبان اونا بر شما انتقال دادم و کارمندای امارت اسلامی هم اینجا بودن، گفتن که باز جسدایشون بالاخره پیدا کردیم، من تا دیگه کس را به بازی نیمانیم. پیشتر امروی کاکایم یک کاکای سفید که پیشتر امرویش دست بالا کردیم در داخل آب بود، همینجا بر آمد امرویش کمی قصه میکنم. کاکایم خوب هستی؟ صحت خوب است؟ جانک جور است؟ بخیر هستی؟ خیراتی است؟ این تو یک دقیقه بشینیم در میجه صحیح است؟ مهربانی. این میجه بشینیم یک دقیقه. نام چیست کاکای؟ نام سید نجیب آقا. سید مجیب آقا. بله. خانه کجاست؟ کابل است. برکی. از برکی در اینجا امروز آمدی چکر؟ بله امروز آمدیم همینجا گفتیم یک دقیقه صحت خود خوش نگاه کنیم. اینجا تصادف آمدیم، گفت 1-2 نفر به عقل رفته، باز امارت اسلامی کسا نمیمون که در اینجا اوبازی کنه به خاطر از اینکه اوبازی ریاد نداره غرق نشه دیگه. در مجموع حال کسی را نمیبانه. بله. خودت چند سال از در کابل زندگی میکنی؟ ما از دوران ظاهرخان در کابل هستیم. شاید او دوران دیگه یا قرغم زیاد بود. بله یا قرغه بسیار زیاد بود، بسیار پاک بود، مناطق ازی بسیار پاک بود، بسیار سرسبز بود. اونو قسمتایش پیشتر گفتی که زیاد هم بود. بله او کتارا به نام اسپوتمین امو هتلی است که در وقت ظاهرخان نامش مانده شده دیگه، تا امو کتارا ها بود دیگه. بسیار یک سایه پاک و بسیار یک سایه ریایشی بود به خاطر مردم افغانستان که برای تفریح در اینجا میان یک دقیقه طبیعتشون دیگه شود. ولی باید احتیاط بکنن. همین دمی بند قرغه همی که غرق میشن، همین دلیلش چی است؟ چرا من فکر میکنم موضوع گل و مت است، اما تو یک چیز که در اینجا پایین گور میره بند میمونه چرا رقم من خود نفهمیدم. بله یا وقتی که از این درهای پغمان میه اینجا گل و لوشی چیزا را میاره که خود هوخت میباشه داخل بند میشه. این بند سالانه اوش کم نمیشه که پاککاری شوه، این لوشی های جمع شوه او زیاف است. امسال باز متاسفانه او بسیار نام خدا تا یک جای خوب بود. این حال کسی که او بازی ریاد نداره وقتی که پایان میره پایای از این مثل که در مابین یک لوش که اینجا کود باشه داخل شوی بند میبونی. چرا او بازی ریاد نداری؟ اگر بازی یاد داشته باشی به سیستم مایی در سر همون مات برو غرق نمیشی. خب وقتی که بازی یاد نداشتی لغتک میزنی پایان میری و لوش میگیری تا دیگه نمیبونید که بالا بیایی. و بازو دیگه قدر ماهر هم نیست خدا نجات بده. نه اگر او باز باشه خب مثل مایی بری در سر همون سینه لوش میره غرق نمیشه. و چرا او باز است میفهمه کل تکتیکا را میفهمه. وقتی که او باز نباشه مشکل است دیگه که در خود پاتی غرق میشی. و یکی تنها نباشه. بله ها تنها نباشه به خاطر از اینکه مقارب و قومش خبر شوه یک اول بتن یا به ولسوالی یا به امارات که بیان رقم زیره بخوره. یا یک نفر کتش باشه. یک نفر کتش باشه. بله ها به خاطر که حداقل یک دست بگیره یک سر صدا کنه یک از بله اول ایره خب باید بفهمونه اما اندیوالش که کتش می باشه ایزی پرسان کنه که می ابوزیر یا داری داخل میشی دیگه یا نداری. مرا در جنجال نبونی فامیلت در جنجال. ما کدام سو بدم ما برای تفریح آمدیم. اب در این وقت کلگی جگرخون میشه. والا جگرخون شدیم به خدا پیشتر جگرخون شدیم. ما شما اعضای همین افغانستان هستیم، کلی ما شما برادر هستیم، یک کلمه گوی هستیم، در غم هم دیگر ما شما شریک هستیم. به خاطر از اینکه امی
مشکلاتی که در وطن زیاد است بر علاوه از او باز این قسم غمام دگاوم و دردار زیاد میسازه. در وقتای شما هم کسی جا غرق میشد؟ نه در اون وقتا کسی که در اینجا اوبازی میکرد و اوباز بود دیگه سیلش میکرد. به تماشای بند هم میامدن، به تماشای اوباز هم میامدن که اوباز چی رقم اوبازی میکنن. بله از این یک لذت میبردن که اوباز نبود خودش دو نمینداخت. میگم من غرق میشم. حالا متاسفانه نمیفهمم که چی رقم هم حسابا چی رقم شده که احساس نمیکنه که یو زیاب است. من پیش برم خود یاد ندارم طبعا غرق میشم. کلی در مشکلات کتیم همیشه. اوبازی را از بچگی ها یاد داشت؟ بله از بچگی ها یاد گرفتیم اوبازی را. اوبازی را خوب است آدم کم خیال داشت. هر کار دنیا را شما ژورنالیست هستین برای از اینکه ژورنالیست هستی اگر میتونی یک کار دیگر هم یاد بگیری در پولیش در جیبت ببانی هم به درد تو در یک وقت میخوره. بله آسه. بسیار خوش شدم که آقایم که یک دقیقه قصه کردیم. خوب است باز حال دیگه از بس که همینجا آدم که میای همون طرز در دل آدم می باشه از امو خاطر دیگه در لبکایش هم نه که بیخی هیچ همیسو نبین دیگه هیچ بازی نکنن دیگه چی برسه و پیشایش. بله ما پیامم از طرف شما و برای برادرای ما برای دوستای ما در افغانستان خصوصا در بند قرقه که میان اوبازی را یاد نداشته باشن اوبازی نکنن جان خود را ما دست میتن و مردم هم به تکلیف میشه کتیش. یکی از تلویزیون شما تشکری میکنم از شما که تا اینجا زحمت کشیدین در خدمت ملت افغانستان و صدایتان به گوش ملت رساندین. قربان شم. مهربان است. بسیار تشکر. بخیر باشید. بسیار تشکر. کامیاب باشید. تشکر از اینکه با ما هستین. خب به هر صورت هر بار که ما به طرف قرقه می آمدیم با خبرهای خوب و از تفریح و جمع و جوش و گپای خوب برای شما گزارش ما را خاتمه می دادیم، تصویر می داشتیم برای شما و این بار دیگه یک رقم جگرخون میریم به دلیل از اینکه یک رقم فضام گرفته است. دو رفیق ما که دو هموطن ما که روز گذشته در او غرق شده بودن دیگه خداوند مغفرتشان بکنه خیلی ناراحت شدیم. به هر صورت خدا کنه که حداقل با دیدن همی فضا دلتان دیگه شده باشه ولی در پهلوش ای که ناراحت شدین من خیلی معذرت میخوایم. این هم بود گزارش ما از این که در ایجا جوانای ما غرق میشه. به او خاطر آمدیم که برای سایر جوانا هم تصویر داشته باشیم هم گپ داشته باشیم از هموطنای ما که بفهمن که در بند قرقه دیگه اوبازی یا بازی نکنه. به هر صورت تا فردا و یک بخش دیگه از کابل خداوند یار و نگهدار همه ما.